ابتدای رنج 80 هستم و قبل از اینکه بریم سراغ بافت من یک توضیحی رو اضافه بکنم. ببینید دوستان، رنج 80 بافت من از این بخش شروع میشه، ادامه پیدا میکنه تا این قسمت و طبیعتاً توی 4 ضلع کار عین این بافت تکرار میشه. پیشنهاد طراح برای این رنج استفاده از رنگی هستش که توی این قسمت ما استفاده کردیم و همینطور توی رنج پایانی. منتها من این رنگ نخم تموم شده بود و خب رفتم دنبالش پیداش نکردم. از رنگی استفاده میکنم که یک مقدار باهاش متفاوت هست. شما میتونید طبق سلیقه خودتون بافت رو پیش ببرید. خب ببینید، من میام این قسمتی که رنج قبل نخم رو متصل کرده بودم یک پایه قبل ترش رو انتخاب میکنم و نخم رو وصل میکنم و همینجا یک پایه کوتاه میبافم. حالا میام سراغ بافتن این بخش. پایه هایی که توی این رنج میبافیم همش پایه متوسط هستش، غیر از این پایه اول و آخر که حالا توضیحش رو میدم. پس اینجا ما باید پایه متوسط ببافیم و این که فقط روی حلقه خارجی گندمی بافت رو انجام میدیم. ببینید روی یک حلقه از گندمی، این رو حواستون باشه. و نکته دیگه که باید دقت بکنید، اینجا تعداد پایه هاتون هستش، مخصوصا دوستانی که تازه کار بافت انجام میدن. اگه حواستون نباشه قطعا پایه ها به هم میریزه. ببینید من داخل این فضا 2 تا پایه کوتاه دارم، یک پایه کوتاه برجسته‌ام اینجا دارم، پس باید تو این فضا 3 تا پایه ببافم. میام حلقه بیرونی گندمی رو در نظر میگیرم و پایه اولم رو میبافم و بعد میام باز. خب من اینجا از یه قلاب استفاده میکنم که بافتم راحت تر بشه و سریعتر توضیح بدم. خب این دومی و این هم سوم. من اینجا 3 تا پایه‌ام رو بافتم، رسیدم به پایه سوبلی که اینجا دارم. ببینید گندمیش هم اینجا هستش. دوستان توی این رنج هیچ بافتی روی پایه های سوبل انجام نمیشه و بعد میام این بخش رو ببافم. بین این 2 تا پایه سوبل ببینید 5 تا پایه دارم، 2 تا پایه کوتاه اینجا، 2 تا پایه کوتاه اینجا، یه دونه پایه برجسته. پس باید اینجا 5 تا بافت بزنم. دقت بکنید هیچ کدوم از گندمی ها رو جا نندازید. این 1، این 2، 3، 4 و 5. ببینید رسیدم به گندمی پایه سوبلم، بازم باهاش کاری ندارم، این رو رها میکنم، میرم سراغ بافتن بقیه پایه ها. فقط یک توضیح دیگه اضافه بکنم دوستان، ممکنه که گندمی پایه کوتاه اول خیلی مخفی باشه و شما دقت نکنید و به اشتباه برید یک گندمی از این سمت رو ببافید وقتی که میخواید در از 5 تا پایه رو تکمیل کنید. حواستون به این مطلب هم باشه. و توی این بخش باز من 5 تا پایه بافتم. باز با این پایه کاری ندارم، میام سراغ پایه های بعدی. عین این بافت تکرار میشه تا برسم به این قسمت کارم. خب ببینید من بافت رو ادامه دادم و رسیدم به انتهای این بخش. قرار هستش که نخم رو متصل بکنم. باز هم میام اینجایی که نخ سبز رنگم هستش یک پایه بعدترش رو در نظر میگیرم، یک پایه کوتاه و نخ رو سفت میکنم و میبرم. تا یکی دو تا توضیح در رابطه با این رنج لازمه بدم. یکی این که ببینید ابتدا و انتهای این بافت من 3 تا پایه بود، اما بین بقیه در از پایه های سوبل 5 تا پایه بود. این رو حواستون باشه. و مورد بعدی این که دوستان من اومدم از قلاب ظریف‌تر استفاده کردم فقط برای اینکه سریعتر بافت رو پیش ببرم و توضیح کار رو بدم. اگر نه شما حتما از قلابی استفاده بکنید که بقیه بافت رو باهاش بافتید. اینجا چون که میخوام تصویر بگیرم، بافت از من فاصله زیادی داره، تو بعضی رنج ها استفاده از قلاب با شماره در از بالا یک مقدار اذیت کننده است، اما شما حواستون به بافتتون باشه. قراره که رنج 81 رو با هم دیگه تمرین بکنیم. پیشنهاد طراح برای این رنج استفاده از رنگ سبز هستش و اینکه من توی این رنج بافتم رو داخل فضاهای خالی باید انجام بدم. ببینید هر جایی که پایه سوبل داشتم بالاش هیچ بافتی رو انجام ندادم، اینجا یک فضای خالی برای من ایجاد شده. بافت رو اون قسمت انجام میدم و باز هم ببینید میام بالای این یکی پایه سوبل و اینجا بافت میزنم. یه نکته دیگه هم میخوام اضافه بکنم و اون این که دوستان نیازی نیست قلاب رو ببرم زیر گندمی ها، دقیقاً قلاب رو میبرم داخل این فضای خالی و بافتم رو انجام میدم. خب از اولین فضا میام نخم رو متصل میکنم
پایه هایی که قراره ببافم پایه دوبل هستش. به جای پایه اول 4 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 و 4. حالا من زنجیره رو زدم، شما میتونید موقع زنجیره زدن این نخ رو هم لایه بافتتون در اصل پنهان بکنید. خب بعد میام پایه دوبل بعدی رو میبافم، 2 بار نخ میگیرم روی قلاب، وارد این بخش میشم، 2 تا یکی 2 تا یکی، مرحله سوم رو نمیبافم، یعنی پایم نیمه میمونه. باز یک پایه دوبل دیگه، باز ببینید به حالت نیمه. وقتی که سه تا حلقه روی قلابم داشتم، این 3 تا رو با هم دیگه یکی میکنم و بعد میام این بخش میخوام متصل بکنم. ببینید از اینجا که رج قبلم اتصال پیدا کرده، 1 2 3 3 تا پایه میشمارم، میام بعدش و بافتم رو متصل میکنم. 1 دونه زنجیره میزنم که حد فاصله بین گلبرگام هستش. باز هم میام اینجا شروع میکنم بافتن پایه دوبل رو. خب من اینو اشتباه گفتم، 2 بار نخ میگیرم روی قلاب، وارد این فضا میشم، 2 تا یکی 2 تا یکی، مرحله پایانی بافته نمیشه و باز تکرار میکنم و باز هم تکرار. خب 3 بار پایه دوبل نیمه بافتم. 1 نخ هم که از قبل روی قلابم بود، این نخ رو با هم دیگه یکی میکنم و برای اینکه بافت تمیزتری داشته باشم، قلاب رو از زیرش رد میکنم، نخ میگیرم و یک پایه کوتاه. بعد از اینکه این پایه کوتاه رو دوستان زدیم، باز هم یک زنجیره میزنم. حد فاصله این گلبرگ ها یه دونه زنجیره هستش توی این بخش و میام پایه دوبل میبافم، باز به صورت نیمه و تکرار میکنم و باز هم تکرار میکنم. تمام نخهای روی قلابم یکی میشه. باز برای تمیز شدن بافتم قلاب رو از زیر رد میکنم، نخ میگیرم و یک پایه کوتاه میبافم. میام یه دونه زنجیره میزنم. وقتی تعداد گلبرگام شد 3 تا، میام اینجا ببینید داخل فضای خالی بعدی شروع میکنم به بافتن پایه های دوبل و اون هم به صورت نیمه. وقتی که تعداد نخهای روی قلاب 4 تاست، با هم یکی میشه و بافتم رو تمیز میکنم. یه دونه زنجیره، گلبرگ بعدی. این پایه دوم و این هم پایه سوم. باز بافتم رو مرتب میکنم، یک زنجیره و گلبرگ بعدی. توضیح خاصی لازم نداره، بافت آسونی داره این قسمت. و باز هم ببینید سومین گلبرگ رو بافتم، میام تمیزکاری رو انجام میدم. یه دونه زنجیره که حد فاصله بین گلبرگام هست حتما میزنم، میرم سراغ فضای خالی بعدی و به همین ترتیب بافتم رو در اصل ادامه میدم روی تمام فضاهایی که اینجا دارم. خب دوستان، من این بخش بافت رو انجام دادم. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10 تا فضای خالی داشتم. 10 تا ردیف گلبرگ 3 تایی بافتم. وقتی که آخرین گلبرگ رو هم بافتم، میام تمیزکاری رو انجام میدم، اما دیگه نیازی به زنجیره اضافه نیستش. میام اینجا ببینید بعد از این قسمت که نخ رج قبلا متصل شده، 1 2 و 3 تا پایه رها میکنم، میام نخ رو این قسمت متصل میکنم و سفتش میکنم و کات میکنم. برای رج 8 پیشنهاد طراح استفاده از رنگی هستش که توی این بخش ها و این قسمت ها به کار رفته و خب من بازم باید از این رنگ استفاده کنم. البته چون که خیلی از رنگ بندی کار خوشم نیامده، احتمالا من این قسمت رو میشکافم و رنگ رو عوض میکنم. خب برای رج 83 ببینید پایه هایی که قراره ببافم توی این بخش پایه متوسط برجسته از رو هستش. میتونم نخ رو متصل کنم، زنجیره بزنم، اما اینجا نمیخوام که این کار رو انجام بدم. یک حلقه دور قلاب تشکیل میدم، نخ کوتاه رو پشت کار با انگشت ثابت میکنم، نخ میگیرم روی قلاب و از زیر این گلبرگ رد میکنم، مجدد نخ میگیرم و 3 تا رو با هم یکی میکنم. این میشه یک پایه متوسط برجسته از رو. حالا میام اینجا تعداد پایه هام رو
در اصل ببینید میشمارم یک پایه این ورتر، اینجا که سبز رنگ متصل شده یک پایه بعدش اتصال جدیدم رو انجام میدم و میام 2 تا دونه زنجیره میزنم. میام روی این یکی پایه گلبرگی که اینجا دارم باز هم یک پایه متوسط برجسته از رو میبافم. چون پایه متوسط نخ میگیرم روی قلاب، از زیر گلبرگ رد میکنم، مجدد نخ میگیرم و این سه تا نخ روی قلاب با هم یکی میشه. باز میام 2 تا زنجیره میزنم و یک پایه متوسط برجسته روی گلبرگ بعدی میبافم به این شکل. خب وقتی که میرسم به این فضای خالی که اینجا دارم، اینجا میام 5 تا پایه‌ای که داشتم پایه وسطش رو انتخاب میکنم. ببینید 1 2 3 4 و 5 پایه وسط میشه پایه سوم دیگه و قرار هستش که پایه سوبل برجسته روش ببافم. چون پایم سوبله 1 2 3 بار نخ میگیرم روی قلاب و میام ببینید 2 تا پایه رو رها میکنم، از زیر پایه سوم قلاب رو رد میکنم، مجدد نخ میگیرم، 2 تا یکی 2 تا یکی 2 تا یکی و 2 تا یکی. توی 4 مرحله بافتم رو انجام میدم. باز میام ببینید اینجا پایه متوسط برجسته، 2 تا زنجیره، یک پایه متوسط برجسته روی گلبرگ بعدی، 2 تا زنجیره و یک پایه متوسط برجسته. باز ببینید میرسم به این فضای خالی. اینجا پایه هم پایه سوبل هستش، 1 2 3 میام اینجا سومین پایه رو انتخاب میکنم که میشه پایه وسط و 2 تا یکی 2 تا یکی 2 تا یکی 2 تا یکی. باز میام سراغ گلبرگ های بعدی. نکته‌ای که باید یادآوری بکنم این هستش که ببینید بین گلبرگ ها وقتی نخم رو جابجا میکنم حتما 2 تا زنجیره هستش، اما قبل و بعد این پایه سوبل هیچ زنجیره‌ای وجود نداره و بافت رو که ادامه بدم برسم به این قسمت دیگه توضیح خاصی نیاز نیستش. ببینید یک پایه بعد از این قسمتی که نخ سبز رنگ متصل شده نخم رو بست میکنم و میشه پایان رنج